اگه خونمون هم فرشه هم سرامیک جارو برقی رباتیک چی بخرم خوبه؟ سلام سلام سلام، من کمیلم و اینجا فروشگاه جارو برقی رباتیک فیتونه. میخوام راجع به یک سوال پرتکراری که خیلی ها میپرسن صحبت کنیم و یه راهنمایی کوچولویی داشته باشیم. اگه خونتون هم فرش دارین هم سرامیک که اکثر خونه ها این تیپیه، خیلی مهمه که جارو برقی که تهیه میکنین چند تا نکته رو داشته باشه. اولیش اینه که سیستم تیکشی خوبی داشته باشه و دومیش اینه که سنسور تشخیص فرش داشته باشه، یعنی وقتی که میاد روی فرش بفهمه که روی فرشه، تیشو جمع کنه که فرش خیس نشه، پرز جمع نشه به اون پدایی که داره تی میکشه، و اینکه مکششو بیشتر کنه. وقتی که میخواد فرش رو تمیز کنه باید قدرت مکش بیشتری داشته باشه تا وقتی که روی سرامیکه. واسه سرامیک تی کشی مهمه، واسه فرش قدرت مکش مهمه. خواهم حالا بهتون مثلا چند تا مدل اقتصادی هم معرفی کنم. سری S20 پلاس شیائومی اقتصادی ترین جارو برقیه که میتونین بخرین. خب و مشکلش اینه که این امکانو نداره که خودش برگرده به ایستگاهش و مخزنش رو تخلیه کنه. اگر یه کوچولو میخواین بیشتر هزینه کنین، سریای ایکس شیائومی که خودشون مخزن داره و این تخلیه انجام میشه به صورت خودکار، ایکس پرو پلاس و مکس، هر ستاشون این قابلیت رو دارن و جارو برقی خوبی هن که میتونین تهیه کنین. سایت ما فروشگاه فیتون همه اینا رو موجود داره. اگه سوالی دارین واسمون کامنت کنین. اگر خرید دارین ما از طریق دایرکت و سایت و تماس تلفنی در خدمتتون هستیم که بتونین جارو برقی که مورد نیازتون رو تهیه کنین.